چه؟ پیتزا تخم مرغی؟ آی لا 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 لا. مسا خانم چی میخوایم برامون درست کنیم؟ پیتزای تخم. اوه مای گاد. یه قاشق بود من اینا رو هم بزنم. کیک پیتزا تخم مرغی. امشب پیتزای تخم مرغی می‌خوایم. اینم من درست کردم. من آماده کردم. فقط صدای آب. فقط اون قراره. اینجا از اون جایایشه. جایشاش حالا زبونش شل میشه. سلام بانو. آدم وسوسه میشه از این بالا. آقا شب میشه، شهر به خواب میره. این ماسخیارا رو کی ساخته؟ روستای بنا ساخته. نه یه جو قلقلی رو نمیتونی با آواز بخونی. بخون تمرکز کن. آی لا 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 لا
هم به روی ما هست. شهر یاسوج آبشار تو خود شهر یاسوج. عجب جا فکری دارن شهرشون.